سرخط تازه ترین و مهمترین خبرها. بیش از 150 انتحاری دقایق پیش با لباسهای متفاوت به طرف پنجشیر حرکت کردند. سیگار تولید ناخالص داخلی افغانستان ممکن است حدود 4 میلیارد دلار کاهش یابد. پوتین میگوید که غرب در هر صورت تحریم ها را بر روسیه وضع می کند. به نام خدا و با درود سلام، به کانال خبری ون اسمارت خوش آمدیم. مشروع خبرها. سیگار تولید ناخالص داخلی افغانستان ممکن است حدود 4 میلیارد دلار کاهش یابد. روزنامه 8 صبح کابل گزارش می دهد. سیگار بازرسی ویژه ایالات متحده آمریکا در امور بازسازی افغانستان در گزارش احتمال داده است که پس از سقوط دولت پیشین و استقرار حکومت کنونی، تولید ناخالص کشور حدود 4 میلیارد دلار کاهش یابد. این گزارش به تخمین مدل سازی برنامه توسعه سازمان ملل متحد استناد شده است. UNDP برنامه سازمان ملل تخمین زده است که تولید ناخالص داخلی اسمی افغانستان ممکن است از 20 میلیارد دلار که در سال 2020 بود به 16 میلیارد دلار کاهش یابد. این برنامه همچنان هشدار داده است که اگر اصلاحات فوری انجام نشود و ممانعت زنان از استشغال ادامه یابد، رشد اقتصاد افغانستان بین 3-5% کاهش یابد. طبق گزارش سیگار، اقتصاد افغانستان در سال 2021 دچار انقباض شدید شد و برنامه توسعه سازمان ملل متحد و صندوق بین‌المللی پول کاهش 20-30% تولید ناخالص داخلی را تخمین زدند. برآورد شده است که درآمد سرانه سالانه از 650 میلیون دلار در سال 2012 و 500 دلار در سال 2020 کاهش یافته و انتظار می رود تا سال 2022 به 350 دلار کاهش یابد. گفتنی است که کاهش درآمد سرانه و نیز ارزش تولید ناخالص کشور در دوران حکومت پیشین آغاز شده بود. در سال 1397 اداره ملی احصایه و معلومات از کاهش 1 میلیارد دلار در ارزش تولید ناخالص داخلی خبر داده بود. بر اساس تخمین برنامه توسعه سازمان ملل متحد، بیکاری مردان در افغانستان ممکن است از 15.2% در سال 2019 و 29% تا سال 2022 تقریبا دو برابر شود. بدترین سناریو در این مورد از سوی بانک توسعه آسیای مدل سازی شده است. در این صورت بیکاری می تواند تا 40% و مصرف خانواده ها تا 44% کاهش یابد. در گزارش سیگار گفته شده است که کاهش ارزش افغانی در برابر دلار نیز بر اقتصاد افغانستان و توانایی خانواده ها برای خرید مواد غذایی و اقلام ضروری تاثیر گذاشته است. از جانب دیگر سیگار می گوید که افزون بر افزایش فشار بر ذخایر نقدی محدود افغانستان، کابل توانایی چاپ پول را نیز ندارد. حکومت اشرف غنی رئیس جمهور فراری کشور قراردادی را برای چاپ 10 میلیارد دلار افغانی با یک شرکت لهستانی بسته بود. همچنان این در حالی است که جبهه مقاومت ملی در روی صفحه رسمی فیسبوک خود چنین می نویسد: فوری خبر موثق که به دست ما رسید. بیش از 150 انتحاری دقایق پیش با لباس‌های متفاوت شخصی به طرف پنجشیر حرکت کردند. گویا به جبهه مقاومت ملی می رویم، می خواهند خود را انتحاری نمایند. در بین مقاومتگران مطلع باشید. قابل یادآوری است که این منبع خبری رسمیت کامل ندارد. همچنان این در حالی است که ولادیمیر پوتین می گوید که غرب در هر صورت تحریم‌های را بر روسیه او وضع خواهد کرد. ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه می گوید که غرب در هر صورت تحریم های را علیه روسیه و بلاروس وضع خواهد کرد. پوتین گفته است که کشورهای غربی تلاش می کنند که علت برای این کار پیدا کنند. رئیس جمهور روسیه روز جمعه 29 دلوه در یک نشست خبری با رئیس جمهور بلاروس گفت تحریم ها در هر صورت اعمال خواهد شد، چه امروز دلیلی داشته باشند، مثلا در رابطه با حوادث اوکراین، یا چنین دلیلی وجود نداشته باشد پیدا می شود، زیرا هدف متفاوت است. او تاکید کرد که هدف غرب از اعمال فشارها کاهش سرعت توسعه روسیه و بلاروس است. با این حال ولادیمیر پوتین تصریح کرد که با این هدف
همیشه دلیلی برای اعمال برخی محدودیت های غیر قانونی وجود خواهد داشت و این چیز جز رقابت ناعادلانه نیست. او افزوده که فشار تحریم ها کاملا نامشروع است. پوتین بیان کرد که اعمال تحریم ها یک نقض فاحش قوانین بین المللی است، اما کسانی که اکنون در مورد تحریم ها صحبت می کنند فقط زمانی به آن اهمیت می دهند که برای آنها سودمند باشد. او گفت که روسیه و بلاروس سال هاست که در چنین پارادایمی زندگی می کنند، زیرا صاحبان قدرت که خود را ارباب زندگی امروز می دانند همیشه همه چیز را فقط به نفع خود تفسیر می کنند و از این موضوع غفلت می کنند. رئیس جمهور روسیه اما خاطر نشان کرد که تنها یک راه برای غلبه بر این وضعیت وجود دارد و باور پوتین این را تقویت خود این کشورها از درون و بالاتر از همه اقتصاد کشورهایشان خواهد است. با این حال وی در پاسخ به این پرسش که در صورت اعمال تحریم ها از سوی غرب چه کسی به روسیه و بلاروس کمک می کند گفت که مسکو و مینسک باید از این نظر به خود کمک کنند. او افزود که هدف دیدارش با رئیس جمهور بلاروس نیز همین موضوع بوده است. پوتین درباره نحو مقابله دو کشور با تحریم های توضیح بیشتری نداد، اما گفت که همیشه راه حلی برای مقابله این تحریم ها وجود دارد. او یادآور شد که روسیه در 8 سال گذشته کارهای زیادی در زمینه جایگزینی واردات انجام داده است. از سوی دیگر رئیس جمهور روسیه خاطر نشان کرد که بسیاری از کشورها از اعمال تحریم ناراضی هستند. او هشدار داد که با اعمال تحریم از سوی آمریکا این کشور خود نیز با عواقب تحریم روبرو خواهد شد. روسیه در حالی به اعمال تحریم از سوی غرب اشاره کرده است، با آمریکا و کشورهای عضو ناتو احتمال دادند که این کشور تصمیم حمله به اوکراین را گرفته است. کشورهای غربی هشدار داده است که در صورت حمله روسیه به اوکراین این کشور با تحریم های شدید غرب روبرو خواهد شد. با تشکر که تا آخرین ویدیو با ما بودید. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر چینل یوتیوب وان اسمارت را سابسکرایب نمایید. ما برای شما بهترین و جدیدترین ویدیوهای روز را به نشر میگذاریم. امید که از ویدیوهای جدید و روزانه ما لذت ببرید. الله بزرگ حافظ و نگهدار شما باشد. تا درود دیگر، بدرود.